ملاقات رئیس هیئت مدیره و سرپرست تیم فوتبال پرسپولیس با رئیس باشگاه رئال مادرید که با حضور امیرحسین جهانشاهی برگزار شد، واکنش‌های متفاوتی را در پی داشت. حمیدرضا سیاسی در جلسه مطبوعاتی امروز خود با رسانه‌های گروهی در ارتباط با دیدارش با امیرحسین جهانشاهی گفت: این شخص از منافع ما حمایت کرد و من هنگامی که به دفتر پرز رسیدم وی آنجا حضور داشت و او و رئیس باشگاه رئال مادرید آنقدر صمیمی بودند که یکدیگر را با نام کوچک صدا می‌کردند. در حالی که جامعه ورزشی ایران از این رویداد ورزشی استقبال چشمگیری به عمل آورده، نمایندگان مجلس شورای اسلامی به حضور و کمک امیرحسین جهانشاهی واکنش نشان دادند. در حالی که بیژن نوباوه عضو کمیسیون ورزش و جوانان مجلس خواهان پاسخگویی وزیر ورزش در ارتباط با این دیدار شده و جهانشاهی را عامل موساد خوانده است، سید هادی حسینی سخنگوی فراکسیون ورزش مجلس گفته برای ما عامل موساد بودن جهانشاهی محرز نشده است. در همین حال عده دیگر از نمایندگان مجلس که عمدتاً عضو جبهه پایداری هستند، خواستار عدم انجام دیدار دوستانه بین پرسپولیس و رئال مادرید شدند. اما حمیدرضا سیاسی رئیس هیئت مدیره پرسپولیس امروز در نشست خبری خود تاکید کرد که مصمم به انجام این دیدار است. او تاکید کرد که پرسپولیس با رئال مادرید در مرداد یا شهریور سال آینده بازی خواهد کرد و علاوه بر آن در مورد تبادل بین آکادمی دو باشگاه و رد و بدل کردن مربیان و آموزش سطوح پایه و همچنین استعدادیابی نیز با این باشگاه بزرگ همکاری خواهند کرد. وی همچنین در واکنش به سخنان یکی از نمایندگان مجلس که خواستار لغو این بازی شده گفت: تنها در صورتی که شورای عالی امنیت ملی تشخیص دهد که این بازی نباید انجام شود، این دیدار لغو خواهد شد. سیاسی در پایان و در مقابل دوربین‌های تلویزیونی گفت: در مورد امیرحسین جهانشاهی باید این را بگویم که لفظ جاسوس اسرائیل را در شأن او ندید.